Well, it's good to have you back as we are continuing to study the book of Hosea, and we're in the last part of chapter 10. خب خوشحالیم که همچنان با شما هستیم در ادامه مطالعه‌مون از کتاب هوشع. ادامه باب 10 رو با همدیگه بررسی خواهیم کرد. In verse 12, Hosea makes, I think, a significant statement about the theme of this book. من فکر میکنم در باب 10 آیه 12 هوشع زمینه اصلی این کتاب رو به خوبی مطرح کرده. He says, so with a view to righteousness. و اون هم دیدگاه به پارسایی هست، اینکه چطور میتونیم پارسایی بکاریم. I am pretty sure that we've talked about the word righteousness. We studied that in the good news, bad news segment of our project. اگر به خاطر داشته باشید در اون بخشی که در رابطه با خبر خوش، خبر بد، پیغام انجیل با هم دیگه صحبت کردیم، راجع به مفهوم پارسایی اونجا خیلی مفصل صحبت کردیم و توضیح دادیم. So just to remind you, the definition of righteousness is fulfilling the demands of relationship. فقط جهت یادآوری به شما میگیم که تعریف پارسایی در اونچه که ما اون رو تعریف میکنیم محقق کردن انتظارات در یک رابطه هست. Here's the problem with the people of God in the days of Hosea. مشکل قوم خدا در روزگار هوشع این بود. They think that the demands that God has in relationship with them, that those demands are fulfilled by doing the outward things. مشکل اینجا بود که قوم اسرائیل فکر میکردن انتظاراتی که خدا از اونها داره در رابطه‌ای که با هم دارن بین قوم اسرائیل و خدا در انجام اعمال ظاهری و مذهبی محقق میشه. But look how he words this. He says, so with a view to righteousness, okay, so plant or put the seed into the ground with a view towards fulfilling the demands of relationship. در آیه 12 اینطور میگه برای خیشتن پارسایی بکارید، اگر این کار رو بکنید محبت رو درو خواهید کرد. But look at the next phrase. He says, reap, that's harvest, in accordance with kindness. و در ادامه میگه که اون چه که شما کاشتید ثمره و نتیجه‌ای که برداشت خواهید کرد محبت خواهد بود. In other words, the fruit, the product of sowing in righteousness is not more religious activity, it's a heart that is changed. بنابراین محصول پارسایی، میوه پارسایی، آنچه که در پارسایی به اون مفهوم تحقق انتظارات در یک رابطه به انجام برسه، اون چه که ماحصل این هست محبت رو برای شما به ارمغان میاره. So when you are sowing seeds that is focused on the outward appearance, وقتی شما بذری رو میکارید که تمرکز این بذر بر روی اعمال ظاهری هست، chapter 8 verse 7 says you're really sowing wind and what you get back is more wind, or you sow emptiness and you get back emptiness. اگر این کار رو میکنیم باب 8 آیه 7 به ما گفت که باد میکارید و گردباد درو میکارید، به زبان دیگه یک چیز تهی و پوچ رو میکارید، پس آنچه که برداشت میکنید پوچی بیشتر هست. So this is a strong tie to what we believe is the Christian gospel, the Christian good news, that God doesn't just change the activities of a person, the gospel changes the heart of a person. خب این خیلی ربط نزدیکی داره به باور ما مسیحیان به آنچه که پیغام انجیل ایمان مسیحی هست. وقتی که ما اینطور میگیم خدا فقط اعمال ظاهری ما رو تغییر نمیده، بلکه به دلهای ما نگاه میکنه و دلهای ما رو هم تبدیل میکنه. Okay, well let's continue to finish chapter 10. We'll begin reading in verse 13 and we'll read to the end of the chapter. خب باب 10 رو به پایان خواهیم برد، از آیه 13 تا انتهای باب آیه 15 رو میخونم. اما شما شرارت را کاشتید، ظلم را درو کردید و ثمره دروغ را خوردید، از آنجا که به راه خود اعتماد کردید و به کثرت پهلوانان خیش.
پس غریو جنگ در میان قوم تو برخواهد خاست و همه قلعه هایت ویران خواهد شد، همان گونه که شلمان در روز نبرد بیت اربیل را ویران کرد و مادران با فرزندانشان تکه و پاره شدند. به سبب شرارت عظیمت ای بیت ایل با شما نیز چنین کرده خواهد شد. به هنگام طلوع فجر پادشاه اسرائیل یکسره هلاک خواهد شد. So in verse 13, this is contrasting verse 12. In verse 12, they're supposed to, what does he say? Sow with a view to righteousness and reap kindness, but they have plowed wickedness, and so they're going to reap injustice. آیه 13 در تقابل با آیه 12 است. در آیه 12 هوشع گفت که اگر پارسایی بکارید محبت درو خواهید کرد، اما در آیه 13 توضیح میده به ما که اونها پارسایی نکاشتن، اتفاقا شرارت رو کاشتن، پس آنچه که درو خواهند کرد ظلم و ناعدالتی خواهد بود. And Hosea has been telling them all along, God is bringing justice in the form of the Assyrian army to come and bring punishment to his people. و بارها هوشع به اونها گفته بود که تنبیهی که از جانب خدا، داوری که از جانب خدا به خاطر ناعدالتی شما، ناپارسا بودن شما بر شما وقوع خواهد یا واقع خواهد شد، از طرف آشوری ها خواهد بود. And so the way Israel is managing that spiritual situation is through political and military strategies. پس اون طوری که قوم اسرائیل متوجه شده بود به خاطر وضعیت بحرانی روحانی ما داوری خواهیم شد، این بحران رو از طرق راه‌های سیاسی می‌خواستن حل و فصل کنن. So that's what he means in verse 13. You have trusted in your ways, in your numerous warriors. So there's this political military idea that I can fix the problem that God is bringing to us in justice. به این جهت هست که در آیه 13 میگه از آنجا که به راه خود اعتماد کردید و به کثرت پهلوانان خیش، این ایده رو به ما میده که قوم اسرائیل وقتی متوجه شدن که داوری خدا از جانب آشور بر اونها واقع خواهد شد، از راه‌های نظامی و سیاسی استفاده کردند که این مشکلی رو که خدا به خاطر شرایط بد روحانی برای اونها آورده بود رو حل و فصل کنه. So verse 14, that word therefore means in consequence to this strategy of ignoring the spiritual condition and focusing on the outward condition, therefore God is going to bring justice. Their strategies won't work. پس آیه 14 با این واژه آغاز میشه. پس یعنی به این جهت، به این دلیل که شما به راه خودتون اعتماد کردید، به پهلوانان، به طرق ظاهری، به راه‌های سیاسی و نظامی خودتون فقط اعتماد کردید، خدا داوری رو بر شما خواهد آورد و عدالت خدا بر شما واقع خواهد شد. Now in verse 14 I'm going to give you a little bit of help. در آیه 14 میخوام یه مقدار دیگه به شما کمک کنم. Because I have told you over and over, whenever you see names or names of places, that you should go back into your scripture to find out what those names are and to make the connection with the passage. چون که بارها به شما گفتم عزیزان که وقتی در یک متن این چنینی نام مکانها رو میبینید، حتما برگردید به کلام خدا و ببینید که این مکانها چه داستانهایی رو در خودشون به همراه دارن. But in verse 14, I'm going to save you some time. We don't know what these cities are, so you can look all day in your Bible, you won't find these names. در آیه 14 میخوام به شما کمک بکنم اینکه شما اگه کل 24 ساعت یک روز رو هم اختصاص بدید به پیدا کردن نام شلمان یا شلمان در کلام خدا، به هیچ نتیجه‌ای نخواهید رسید، چون که نمیدونیم، هیچ کس نمیدونه که این شهر کجا هست. It was familiar to them, the people who received the prophecy, but it's not familiar to us. برای مردم اولیه، شنونده اولیه که این نبوت کلام خدا رو دارن میشنون و نبی رو میشنون، شلمان قابل درک، میدونن کجاست، ولی ما هیچ اطلاعاتی ازش نداریم. But honestly, when you look at that last phrase in verse 14, I'm kind of glad we don't know much about that battle when it says mothers were dashed into pieces with their children. That suggests that was a very violent experience that was rooted
as a warning in the hearts of the people. من عذر میخوام، شلمان اسم اون مکان نیست، من اشتباه بهتون گفتم، بیت اربیل اسم اون مکان هست، ولی به هر حال هر کدوم که هست با نگاه کردن به آخرین جمله از آیه 14 زیادم ناراحت نیستیم که نمیدونیم این اتفاقا، این جنگ به چه شکل در کجا بوده، چون این آیه میگه در اونجا مادران با فرزندانشان تکه و پاره شدن. همون بهتر که همچین چیزی رو آدم ندونه که کجا اتفاق افتاده. But in verse 15 it says they're going to live this experience. This is going to happen to you in Bethel. In Bethel we do know about. و در آیه 15 میگه در بیت ایل که ما میدونیم کجا هست با شما چنین خواهد شد. همون اتفاقی که با بیت اربیل افتاد در روز شلمان و مادران و فرزندان با هم تکه و پاره شد. He says in verse 15 that this violent judgment will occur at dawn. The king will be completely cut off. و در آیه 15 اینطور میگه که به هنگام طلوع فجر وقتی این داوری اتفاق بیفته بر شما، پادشاه اسرائیل یکسره هلاک خواهد شد. You know, if you remember back in chapter 6, the people of Israel were responding to Hosea's call to repentance. اگه باب 6 رو به یاد داشته باشید، با واکنش قوم اسرائیل نسبت به دعوت هوشع به توبه از قوم اسرائیل شروع میشه. And remember they said, "Oh, God's judgment, it won't be so bad, and then when the dawn comes, everything will be great." اگه یادتون باشه اونجا قوم اسرائیل گفتن خب داوری خدا که محبت، خدا که ما رو دوست داره، قوم خاص او هستیم، خیلی هم سهمگین نخواهد بود و وقتی که فجر بیاد، وقتی طلوع فجر فرا برسه، همه چیز خوب خواهد شد. But here he says, "Oh, when dawn comes, things won't be okay. The king will be surrounded. He'll be completely cut off from any help." و اینجا میگه زمانی که طلوع فجر فرا برسه، پادشاه یکسره هلاک میشه. هیچ چیز بهتر نخواهد شد، بلکه همه چیز خرابتر هم خواهد شد. Okay, we're going to continue with chapter 11. So let's just read chapter 11 verse 1 please. خب باب 11 رو آغاز میکنیم و آیه 1 از باب 11 رو میخونم. هنگامی که اسرائیل طفل بود او را دوست داشتم و پسر خود را از مصر فرا خواندم. So this should be for people who have been reading the New Testament. This should be a verse that you recognize. برای من و شما مردمی که حالا عهد جدید رو در اختیار داریم و اون رو مطالعه کردیم، باید این آیه رو حدس بزنیم و برامون آشنا باشه. This comes from the book of Matthew chapter 2 verse 15. ما این رو در متی باب 2 آیه 15 می‌بینیم. And you'll remember that Jesus was in a situation where Herod was bringing persecution to that part of the world, trying to destroy Jesus, and so they had to leave that area and find protection in Egypt. به یاد دارید که عیسی تازه متولد شده و فرزندانی که در اون سال متولد شده بودن، پسران رو هیرودیس میخواست که قتل عام بکنه، همه رو بکشه. پس این شرایط باعث شد که خانواده او به مصر فرار کردن. And so really this is a prophecy that has kind of two meanings. خب این یک نبوتی هست که یک جورایی دو معنا داره. So let's just look at these for a moment. I want you to turn to the book of Exodus. خب میخوام که برید به کتاب خروج chapter 4 باب 4 verse 22, and would you read that for us? آیه 22. خروج باب 4 و آیه 22 رو میخونم. آنگاه به فرعون بگو خداوند چنین میفرماید اسرائیل پسر من و نخست زاده من است. So when God looks at Israel, one of the metaphors that is used is God as father and Israel as son. پس زمانی که خدا به قوم خودش اسرائیل نگاه میکنه، یک جور استعاره و تشبیه رو میبینیم که خدا پدر هست و قوم اسرائیل پسر او.
And in Hosea then, it's the second family metaphor that we've seen. We've seen father, son, and we've also seen husband, wife. در کتاب هوشع ما هم این رابطه خانوادگی مثل پدر و پسر رو میبینیم و با یک مفهوم جدید خانوادگی یعنی شوهر و زن آشنا میشیم. Now, he uses this prophecy, Hosea does, by calling attention to how God rescued the people of Israel out of Egypt. و این اشاره که هوشع میکنه به این نبوت که در کتاب خروج ما میبینیم اشاره به این هست که چطور خدا قوم خودش، پسر خودش اسرائیل رو از بندگی مصر رهایی بخشید. But I want you to turn to Numbers chapter 24. همینطور میخوام به کتاب اعداد برید، باب 24. And I want you to read verses 7 through 8. آیات 7 و 8. اعداد باب 24 آیات 7 و 8. آب از دلوهای او روان خواهد شد، نسل او را آب بسیار خواهد بود. پادشاه او بزرگتر از عجاج خواهد بود، پادشاهش بلند مرتبه خواهد بود. خدا او را از مصر بیرون می آورد، او را شاخها مانند شاخهای گاو وحشی است. قومهای دشمن را فرو خواهد بلعید و استخوانهای آنها را خرد خواهد کرد و ایشان را به تیرهای خود مجروح خواهد ساخت. Okay, so you can see the language is a product of the Exodus passage where he calls Israel his son, and then this Numbers passage that uses the same idea. Out of Egypt I called. It's this bringing out of Egypt idea. خب همین ایده رو در کتاب خروج دیدیم که اسرائیل پسر خدا خطاب میشه. همون ایده رو در کتاب اعداد باب 24 میبینیم که از مصر فرا خواندم، بیرون آوردم. پس همون ایده در اینجا هم دیده میشه. So you'll see that tie to the sonship of Jesus, but you also see how Matthew this is one of many ways Matthew ties the Old Testament to the life of Jesus. خب ما که عیسی رو به عنوان پسر خدا میدونیم و میشناسیم و باور داریم، این آیات رو میتونیم خیلی راحت و زیبا به عیسی مسیح ربط بدیم، ولی در کنار این تبحر متی رو میبینیم که چطور عهد جدید و عهد عتیق رو به هم مرتبط میکنه. So just like Israel is God's son, his firstborn son, Jesus is God's firstborn son. پس همونطور که اسرائیل نخست زاده خدا هست به عنوان اون قوم، عیسی نخست زاده پدر هست. Just like God brought his son out of Egypt, he also brought Jesus out of Egypt. همونطور که نخست زاده خود اسرائیل رو از مصر بیرون آورد، عیسی پسر خودش رو از مصر فراخوند. And you get this throughout the book of Matthew, just like Israel spent 40 years in the wilderness, Jesus spent 40 days in the wilderness. همونطور که قوم اسرائیل 40 سال در بیابان بودن، عیسی 40 روز در بیابان بود. همه اینها رو در کتاب متی، در تمام انجیل متی می‌بینیم. Just like God spoke the law from a mountain, Jesus speaks the new conditions of the new covenant from a mountain, from the Sermon on the Mount. همونطور که خدا در بالای کوه 10 فرمان و شریعت رو با لبان خودش، با صحبت‌های خودش به موسی گفت، در عهد جدید مواظب باشیم. ما نمیگیم قوانین جدید، حکم و شریعت جدیدی رو عیسی در موعظه بالای کوه گفت، بلکه حالتی تازه از این شریعت رو عیسی در اون موعظه بیان کرد. Just like God fed the people of Israel in the wilderness, Jesus feeds them in the wilderness. Jesus gives them bread when he feeds the 5,000. همونطور که خدا قوم خودش رو در بیابان خوراک بخشید و سیر کرد، عیسی خداوند مردم رو وقتی که نیاز به نان داشتن خوراک داد. So for Matthew, it's important to draw back into the Old Testament to show that the Old Testament has always been pointing to Jesus. برای متی خیلی مهم بود که برگرده به عهد عتیق و اشاره بکنه دائما در انجیل خودش به عهد عتیق و نشون بده که در تمام عهد عتیق
همیشه و دائما اشاره به عیسی شده. For Matthew, Jesus came to do what the firstborn son, Israel, wouldn't and couldn't do, and that is to restore the nations to himself. برای متی موضوع و محور فکر و نوشتش این هست که عیسی آمد تا آن کاری را که نخست‌زاده پدر، نخست‌زاده خدا یعنی قوم اسرائیل نه تونست نه قادر بود که انجام بده، یعنی نه میخواست که انجام بده و نه قادر بود که انجام بده رو انجام بده و قوم‌ها و امت‌ها رو رهایی ببخشه. So when you read Hosea and you see all of the failures of God's people, and then you read the Gospels and you see all of the ways Jesus fulfills the demands of relationship, then you get a sense of the excitement of the gospel. وقتی که هوشع رو مطالعه میکنید و در اونجا میبینید که چطور قوم اسرائیل از انجام اونچه که خدا میخواست و در تحقق نیازها و خواسته های در رابطه قاصر موندن و بعد میایم به انجیل و عیسی مسیح رو میبینیم که چطور تمام نیازها، تمام خواسته های در یک رابطه با خدا رو محقق کرد. این فوق‌العاده بودن پیغام انجیل منحصر به فرد بودن اون رو به ما نشون میده. So for Hosea, Hosea's prophecy means something in that day to those people, and you must address the Hosea prophecy to the listener of his day first. پس وقتی که هوشع داشت اینها رو میگفت برای قوم خدا، برای شنونده اولیه، برای کسانی که اون روز این سخنان رو میشنیدن معنا داشت و من و شما هم امروز برای شنونده امروزی باید این رو تاکید بکنیم که چه معنایی برای اونها در اون روزگار داشت. نخست But always keeping in mind that in the future Jesus is going to be the better picture of what you see in the prophecies. اما همیشه باید این رو هم در ذهن داشته باشیم که در آینده وقتی که عیسی آمد شکل کاملتری این نبوت رو تحقق بخشید و آنچه که اسرائیل قادر نبود و نخواست انجام بده رو به شکل کامل و منحصر به فردی به انجام رسوند. So all prophets in some way in the Old Testament are like Moses, but Jesus is the ultimate prophet, the most complete prophet. خب اغلب انبیا در عهد عتیق به این شکل هستن که نبوت میکنن که برای اون روزگار خودشون معنا داره و برای اونها شخص بزرگ در تاریخ اسرائیل موسی هست، ولی در تمام نبوت‌های اونها کسی که حالت غایی و نهایی کامل میکنه نبوت‌ها رو عیسی مسیح هست و در آینده اون کار رو انجام میده. Solomon builds a temple and it's good. It works in the Old Testament, but Jesus is the perfect temple sent by God to make peace with him. سلیمان معبد رو ساخت. معبد زیبایی بود، معبد کاملی بود، معبد خیلی خوبی بود و در دوران خودش در عهد عتیق خیلی خوب جواب میداد برای هدفی که داشت، ولی وقتی خدا عیسی رو فرستاد، عیسی اون معبد کامل، معبد نهایی بود. In the Old Testament, there's a coming out of slavery. There's a coming out of Egypt that is a temporary situation. But with Jesus, there's an eternal coming out of slavery and an eternal coming out of Egypt. در عهد عتیق ما بیرون اومدن، خروج از مصر، از سرزمین بردگی رو میبینیم که البته موقت بود. بعد باز دوباره به بردگی، بعد دوباره به اسارت رفتن قوم اسرائیل، ولی در عیسی ما رهایی نهایی، آزادی نهایی از بردگی به گناه رو میبینیم. Israel was a son, but Jesus is the perfect son. اسرائیل پسر خدا بود، اما عیسی پسر کامل خداست. And so this is what Matthew wants you to do when you're reading and you come across Matthew 2 where he makes this prophecy and ties it back to Hosea. What Matthew wants you to do is go back and say, you see, Jesus is the perfect fulfillment or the perfect picture of these shadows.
متی کاری که در انجیلش میکنه و میخواد که ما متوجه بشیم همین هست که وقتی نوشته های او رو مطالعه میکنیم به یک متنی که نقل قول میکنه، به عنوان مثال در اینجا باب 11:1 از کتاب هوشع، وقتی به اینها میرسیم میخواد که ما برگردیم نگاه بکنیم و بعد به عیسی نگاه بکنیم و به انجیل او نگاه کنیم که همه اینها به شکل عالی و کامل در پسر خدا عیسی مسیح به انجام رسید و تحقق یافت. So we're going to close this session out, but what I want you to do is I want you to go back to that Matthew passage and I want you to read that passage and I want you to talk about and think about how Jesus is the perfect picture of what the Old Testament was pointing to. ما این جلسه خودمون رو اینجا به پایان میبریم، ولی کاری که از شما میخوایم انجام بدید این هست که برید به انجیل متی، اون متن مربوط به این آیه رو که نقل قول میکنه متی پیدا بکنید، اون رو مطالعه بکنید و اگر در جمع خودتون هستید اونجا راجع بهش صحبت بکنید، با همدیگه اشتراک بذارید نظرهاتون رو که به چه شکلی اون متن در متی در رابطه با عیسی مسیح این سایه امور عهد عتیق رو تحقق میبخشه. So if remember, first you figure out what does the passage mean for the people that hear, then you point to Jesus and find out how does that apply to us after the New Testament. اما همیشه یادتون باشه وقتی این کار رو میخواید بکنید اول باید ببینید در کتاب هوشع برای شنونده اولیه، برای مردم اون زمان به چه معنا و مفهومی می بود و بعد اون رو اشاره کنید به عیسی مسیح که در مسیح خداوند به چه معنا و مفهومی تحقق یافت. All right, we'll come back to finish up chapter 11 when we return. وقتی برگردیم باب 11 رو ادامه خواهیم داد و به امید خدا به پایان خواهیم رسید.